سلام به عزیزای دلم، امیدوارم حالتون عالی باشه. چقدر خوشحالم که الان اپیزود سوم از مجموعه جادوی فکر منو داریم. یه عذرخواهی کنم بابت اینکه انقدر تأخیر داشتیم، تقریبا یه هفته از برنامه‌مون عقب افتادیم. قرار بود که براتون هفته یک اپیزود منتشر کنم، ولی متاسفانه به خاطر حالا شرایط کاری و مشغله‌ای که بود متاسفانه یک هفته عقب افتاد و من مجدد ازتون عذرخواهی میکنم. یه تشکر کنم از اونایی که اومدن مستقیما در مورد پادکست و این مجموعه جادوی فکر من از من حمایت کردن، مستقیما با هم صحبت کردن. مرسی از نظرهای خوبتون عذرخواهی میکنم و اینکه چقدر که ازتون فیدبک های خوب گرفتم و این چیزی که من از شما دیدم مثل اینکه خیلی خوشتون اومده بود از جادوی فکر من. پس با قدرت بریم واسه شروع این اپیزود. قراره یه اپیزود طوفانی بشه، قرار خیلی از حرفایی که همیشه تو دلم بوده و قرار بوده که در موردشون صحبت کنم توی این اپیزود در موردشون بخوایم صحبت کنیم. خب با یه ذهن باز اینجا باشید، تمرکزتون رو به من بدید که بتونم اونجوری که باید و اونجوری که شایسته هستید اطلاعات در اختیارتون بذارم که بتونید ازش استفاده کنید. یه چیزی خیلی مهمه، میخوایم در مورد کلیات این زندگی صحبت کنیم. جدا از این که حالا توی این اپیزود قراره که بخوایم در مورد کلیات صحبت کنیم، توی اپیزودهای بعدی قراره که بهتون راهکار هم بدم که چجوری و از کجا بخواید شروع کنید به پیشرفت‌های جدید و اتفاقهای خفن. خب بذارید اول یه چیزی رو با هم دیگه در مورد صحبت کنیم. خیلی‌ها زندگی رو سخت میگیرن، یعنی یه چیز خیلی خشن جدیه، نمیدونم سخت دست نیافتنیه، عجیب غریب میبینن. فکر میکنن مثلا اگه قرار باشه یه اتفاق خوب بیفته تو زندگیشون یا موفق بشن باید یه کار مثلا عجیبی انجام بدن، یا مثلا قرار باشه که بخوان به سختی یا مثلا با فلاکت با زجر بخوان به یه چیزی برسن، در صورتی که اصلا اینجوری نیست. من یه چیزی رو در مورد کلا زندگی بهتون بگم. زندگی الان شما داری با من ارتباط برقرار میکنی، داری صحبت منو متوجه میشی و اینجا هستی برای که بخوای پیشرفت کنی. داخل کجا؟ داخل زندگی، این جهان هستی، این یونیورس. پس بذار یه چیزی رو بهت بگم. اگه این از جزء آدم هایی هستی که داری سخت میگیری زندگی رو، بذار یه چیزی رو بهت بگم. هیچ کس و مجدد تکرار میکنم، هیچ کس نمیدونه که مایی که الان اینجا تو این زندگی هستیم روی این کره زمین از کجا اومدیم و میخوایم به کجا بریم. اون افرادی که بعد از این زندگی رو رفتن دیدن نتونستن به ما بگن که چه اتفاقی افتاده. اوکی؟ پس بیایم ذهنمون رو باز کنیم. اگر اینجوریه که من و شما نمیدونیم چه اتفاقی افتاده، از کجا اومدیم و به کجا میخوایم بریم، اگه اینقدر الکی و شوخی بوده، پس من به تو میگم الکی و شوخی میتونی موفق بشی. بهت قول میدم. واقعیت بیایم ببینیم دیگه. اصلا امروز میخوام خیلی از صحبتایی که میشنوید تو سوشال مدیا و فضای مجازی رو اصلا میخوام کلن نقص کنم، همشونو، خیلی هاشونو میخوام نقص کنم. اصلا قرار من داخل این مجموعه جادوی فکر من واقعا یه انقلاب خودشناسی، یه انقلاب موفقیت از هر لحاظی که فکرشو کنی رو رقم بزنم. البته با همدیگه قراره رقم بزنیم. و توی اینجا توی پرانتز بهتون بگم اگه واقعا حس میکنید براتون کارآمد بوده صحبت‌ها و این مجموعه خفن جادوی فکر من، کافیه که همین لینک رو برای دوستانتونم بفرستید. یه گزینه داره تو یوتیوب، شما میتونید کپی لینک بزنید، لینک رو برای بقیه هم بفرستید که اونا هم بتونن از این استفاده کنن. بریم سراغ بحثمون. اگر همه چیز همینجوری الکی اتفاق افتاده، آقا من و شما نمیدونیم از کجا اومدیم. واقعا کی میدونه؟ یه اتفاقی نمیدونم میلیاردها سال قبل به نام بیگ بنگ افتاده، یهو همه چیز نمیدونم طبق یه انفجاری و همینجوری مثلا کشکی به وجود اومده
بعدش هم موجودات زنده اومدن، بعدش هم کم کم انسان ها درست شدن، نمیدونم تکامل پیدا کردن، الان هم که اینجاییم با این حال تکنولوژی هایی که اومده. پس ببین همه چی الکیه، اینقدر جدیش نگیر. این همه نشستی زندگی تو جدی گرفتی، سخت گرفتی، چه اتفاق خاصی برات افتاد؟ این همه نشستی با باور غلط در مورد زندگی فکر کردی، چه اتفاقی افتاد؟ این همه قصه خوردی، به نشدن ها فکر کردی، چه اتفاقی افتاد؟ پس ببین دوست من، اون طرز فکری که داشتی رو بذار اون گوشه. دیدی وقتی سال تحویل میشه میگیم باید خودمون رو هم جدید کنیم، سال نو شده، ما هم باید فکرمون همه چیمون رو تغییر بدیم و نو کنیم. پس بیا تمام اون فکرها رو، تمام اون تجربه ها رو بشور بذار یه کناری و دیگه هیچ وقت به اون نسخه قبلیت بر نگرد. بیا یه ذهنیت جدید، یه باور جدید رو درست کن. جادوی فکر من زندگی تو تغییر میده. من به تو قول میدم، من بهت قول میدم زندگی تو عوض میکنه اگه واقعا گوش بدی. و یه چیزی رو بهتون بگم، این که تو درست فکر کنی، به چیزای خوب فکر کنی، باور داشته باشی به چیزایی که دوست داری که میتونی بهشون برسی، برای تو هزینه نداره. خب یه دستگاه نذاشتن اینجا بگن تو برای که بخوای به این باور برسی باید کارت بکشی، باید پول بدی، باید نمیدونم فلان کارو کنی. نه آقا، این همه مدت نشستی با باورهای منفی و اشتباه زندگی کردی، اگه برات اتفاقی نیفتاده بشور بذار کنار، بره اون باورها رو، فکرها رو. همیشه میگن، از قدیم گفتن، آدم عاقل میاد نگاه میکنه میبینه بقیه چه اشتباهی کردن، میره خودش اشتباه میکنه، تجربه میکنه، میفهمه چه اشتباهی کرده و بعد به خاطر که فهمیده چه اشتباهی کرده یه اشتباه نمیکنه. ولی اونی که باهوشه، نه فقط عاقله، باهوشه، میاد میبینه بقیه چه اشتباهی کردن و خودشون اشتباه رو نمیکنه. پس عزیز من خودم نسخه تاریک زندگی رو دیدم 1000 بار، میلیون ها بار تو زندگیم، نسخه روشنشم دیدم و بهت میگم فکر کردن، باور داشتن به چیزایی که دوست داری. آقا باور داشته باش به چیزی میتونی برسی. مگه چیه؟ مگه مثلا اون کسی که رسیده 2 تا دست و پا اضافه تر داشته؟ نه، باور کن. برای تو هزینه نداره که تو باور کنی به چیزی که دوست داری میرسی. الان تو ذهن خودت بشین به این فکر کن که آقا من مثلا میرسم به این هدفی که دارم. حالا بشین فکر کن، بگو من چقدر سخته توی شرایط اقتصادی و گرونی و دلار و تورم و فلان، کی میتونه برسه؟ اصلا من استعدادش حال ندارم. تو خودت داری به این باور میرسی، خودت داری خودت تایید میکنی که نمیتونی، تو خودت داری به این باور میرسی و تایید میکنی به خاطر گرونی هیچ اتفاقی نیفتاده، خودت داری شکست خودت مینویسی، تایید، آقا امضا کردی. ببین نشستی میگی که همه چی سخته فلانه، نمیدونم من نمیرسم. فکر کن یه برگه جلو خودت گذاشتی، یه برگه جادویی نوشتی آقا من نمیتونم به هیچ نمیرسم تا آخر عمر، امضا، تاریخ، خداحافظ. جادو شد دیگه، هیچ وقت نمیرسی به اون چیزی که میخوای. آقا جادوه. چرا من گذاشتم جادوی فکر من؟ آقا تمام کسایی که میشینن در مورد نمیدونم موفقیت و خودشناسی حرف میزنن گوش ندید همه رو. به خدا که ذهنتون رو به هم میریزید. اوقدا جدی نیست که بقیه میگن، واقعا جدی نیست. آقا کی میدونه؟ من اول صحبتام گفتم کی میدونه ما از کجا اومدیم؟ هیچکی نمیدونه. پس هیچکی نمیتونه به تو راه جدی نمیدونم فلان عجیب غریبی به تو یاد بده که نسخه موفقیت تو رو بخواد بپیچه تا موفق شی. اصلا نیست. ببین منطقی نیست که تو بخوای موفق بشی. اصلا نگاه یه چیز تئوری و منطقی و دیدی بعضیا منطق و خیلی قبول دارن. ببین من باید مثلا میشینه میگه من باید این چیزی که تو میگی برام منطقی باشه، از لحاظ منطق فلان. منطقی نیست. زندگی اصلا منطق نداره. خب منطق نداره. اگه تونستی بشینی جلو من بهم بگی که ما از کجا اومدیم کجا میخوایم بریم، اون موقع من میگم آقا تو اگه حرف میزنی حرف درست، اگه نمیتونی بگی حرف تو اصلا قبول ندارم. در مورد موفقیت، در مورد نمیدونم رسیدن به چیزایی که دوست داری. ولی من به عنوان داداش کوچیکتر تو تجربه تونستم به دست بیارم. من خیلی وسواس بودم روی این که باید چیکار کنم. خیلی تاریک قضیه رو دیدم هیچی تهش نیست. روشن قضیه رو هم دیدم همه چی هست.
همش باور توه. تمام چیزایی که الان داری نتیجه فکرها و باور تو از 5 سال گذشته تا الانه. من تمام چیزایی که الان دارم نتیجه فکرها و باورهای 5 سال پیشم تا الانه. آقا بشین نگاه کن دیگه. به نشد و بیپولی و گرونی و دلار و قیمت و اینا فکر کنی نمیرسی و گرونه و نمیشه و نمیتونی. به باور درست که من میتونم، نمیدونم چجوری ولی میتونم بهش میرسم. هر شرایطی که باشه من بهش میرسم. من مطمئنم که به یه چیزی که میخوام میرسم. فکر کنی، باور داشته باشی و با اون باور کردن ادامه بدی، همه اتفاق برات میفته. من اصلا روی صحبتم این نیست مثلا آقا بشینیم دیگه فقط دستامونو بگیریم بالا باور کنیم، نه. ولی تو وقتی باوره رو نداشته باشی، ذهنت هم درست نباشه، تو عملم بری هر کاری بکنی، چی نمیشه برات. بهت قول میدم. برو صبح تا شب بدو، ذهنت خراب باشه هیچی نمیشه، همه درها برات بسته میشه. قول میدم. میخوای همه چی برات اتفاق بیفته، باورتو درست کن. بعد برو بیرون ببین چه اتفاقاتی تو جامعه برات میفته. تو وقتی که 2 تا حالت داره، باور منفی رو داری که من نمیرسم به چیزی که میخوام، بیا یه کاری رو میکنی، میگی آقا من یه انرژی رو از خودت میدی بیرون. مثلا دیدین این دکلای مخابراتی میگن سیگنال داره دیگه، سیگنال میده، شما با گوشیت سیگنال رو میگیری. خب و جالب بگم این سیگنال، این مثلا دکلای رادیویی مخابراتی اینجوری نیست که قدرت داشته باشه از وسط کره زمین رد شه، ولی انرژی و ارتعاش و قدرت و انرژی که شما داری از وسط کره زمین رد میشه و به اون سرش اصلا میره. انقدر قویه، از همه چیز رد میشه. حالا بیاین 2 تا حالتی که بهتون گفتم، باور اول باور غلط داشته باشی، قشنگ مینویسی امضا میکنی، یا فکر کن یه سیستم جلوت، آقا کیبورد برنامه نوشتی تایید، هیچ وقت آخر عمر نمیشه، نمیتونم، سخته، گرونه، دلار فلانه، جامعه اینجوریه، تو کشور فلان سختی زندگی میکنم. بابا تو همین کشور خودمون ایران چقدر آدم مولتی میلیونر داریم، چقدر میلیاردر داریم، کسایی داریم که اصلا از ایرانیایی که هستن تو دنیا معروفن. پس هیچ فرقی نداره بین تو اون که موفق شده. چرا؟ یه فرق هست، فرق باور. تمام اون کسایی که اومدن یه اتفاق براشون افتاده، بزرگترین آدم شدن تو دنیا بود، زدن ترکوندن موفق شدن، یه روزی باور داشتن که به اون چیزی که میخوان میرسن. باید باور کنی، همش از این باور تو هست. پس ببین تو راه اول تو اگر اینجوری فکر کنی که نمیشه و نمیتونی، رمز و زدی، امضا کردی که نمیشود، این انرژی رو میفرستی تو کل کره زمین، اتفاقات تغییر میکنه، همه آدما تغییر میکنن، همه جور اتفاقی میفته که تو نرسی، چون فکر کردی که نمیتونی. امضا شد، همه چی یه جوری از فردا طراحی میشه که تو نرسی هیچ وقت، چون تو گفتی دیگه، تو باور داشتی. مثلا من عقیده دارم ما خودمون خدا هستیم. حالا جلوتر که میریم بیشتر در موردش تو اپیزودهای بعدی میگم. سعی میکنم هر اپیزود مربوط به یک موضوع باشه که ذهنتون مثلا چند جا نره، تمرکز داشته باشید. خب حالا در مورد اصلا ذهنیتون بهتون میگم، کیف میکنید، امیدوارم که کیف کنید. آقا باور درست داشته باش. تو حالت دوم اینجوری، مثلا براتون مثال میزنم، من بهترین چیزها رو توی زندگی به دست میارم، نمیدونم چجوری، ولی آقا من میتونم، توانایی رو دارم بشم خفن‌ترین آدم تو کل دنیا. تمام چیزایی که فکرشو میکنم میتونم بهش برسم. ماشین، چه ماشینی دوست داری؟ خونه، چه خونه‌ای دوست داری؟ هر چی که میتونی بهش باور کنی، اگر این شکل باور رو داشته باشی، حالا ببین چه اتفاق میفته. رمز رو زدی، تایید کردی، برنامه رو نوشتی، تموم شده رفته. انرژی تو که قوی ترین چیز توی دنیا هست رفت تو کره زمین، از وسط کره زمین رد شد، بین تمام انرژی آدما، تمام اتفاقا پخش شد. ببین فکر کن یه چوب جادو دستت گرفتی و داری چی کار میکنی؟ داری جادو میکنی و اون چوبه رو گرفتی دستت. مثلا فکر کن دیدی توی چیزای جادو و اینا، مثلا از چوبه یه چیزی میاد بیرون، یه نوری میره، یه سری چیزا رو تغییر میده. تو همچی کاری کردی و رفته تو کل کره زمین و این جهان،
اتفاقا و آدما رو تغییر داده که تو برسی به اون چیزی که میخوای. تو باید برسی دیگه. آقا تموم شد، درست فکر کردی، امضا شد، تایید. اتفاقا تغییر میکنه، درا باز میشه، همه چیز خوب پیش میره، همه چیز برات بهترین ها هست و تو موفق میشی. همین. اصلا هیچ چیز دیگه ای نیست، اصلا هیچ چیز جدی که او جون بکن تیکه پاره شو. آره توی اتفاقهای زندگی اتفاقات بدم هست، ما یه جای ثابت نداریم. اتفاقات خوب، احساسات خوب، خنثی هم که حالا ما میگیم مثلا توجهی هم بهش نداریم، خوب و بد و فقط در نظر بگیریم. هست یه روز خوبه، یه روز بده، یه روز میخنده، یه روز نمیخنده. اصلا زندگی همینه دیگه، یه خلاف و تضادی داره. صبح شب نمیدونم سبز قرمز، یه چیزی هست تضاد. اوکی، من اینو نقض نمیکنم بگم مثلا اشتباه است، ولی میگم اگه میخوای اتفاق خوب برات بیفته به اون چیزی که میخوای برسی، این شکلی باید فکر کنی. حالا تا اگه بیای همش بچسبی به اون نقطه تاریک زندگی، تا همیشه زندگی برات تاریک، همیشگی دیگه میشه اونور. ببین من یه جوری روی باور خودم اومدم وقت گذاشتم که اصلا ناخودآگاه، مثل بند کفش دیگه فکر نمی‌کنی، نگاه نمی‌کنی، همینجوری بند کفش رو می‌بندی. ذهنم آلردی اگه بخواد حتی به چیز اشتباه فکر کنه، خب پیش خودم میگم من که نمیدونم چه جوری، ولی خب اوکیه دیگه، موفق میشم، اوکی این کارا هم انجام میدم، حل میشه میره. اصلا دیگه یه جوری انقدر این نیم کره روی خوب زندگی رو اومدم، باور خوب زندگی رو زیادش کردم، کلا دیگه همون سمتم. من اصلا خودم عقیده دارم همیشه راحت ترین حالت پول در میارم، راحت ترین حالت موفق میشم، راحت ترین حالت بهترین ها رو به دست میارم، همه چیز بهترین اصلا واسه من همیشه عقیده دارم. نمیدونم چه جوری ولی میشه واقعا. و یه چیزی رو بهتون بگم، ما اصلا نمیدونیم چه جوری اصلا روی این کره زمین معنا نداره. هیچ کس نمیتونه بشینه نسخه تو رو بپیچه بگه آقا اینجوری تو قرار موفق بشی. خب اصلا به چه جوریش فکر نکن. به چه جوری بشینی فکر کنی باورت از دست میدی، شک و تردید هم میاد سراغت، هیچی هم به دست نمیاری. از اون طرف هم نمیدونم ذهنت منفی میشه، میره یه گوشی میشینی افسرده. به چجوری فکر نکن. اگه داری یه باور درست میسازی نگو چجوری، حالا از کجا. مثلا من فکر کن نمیدونم از کجا. به خدا که ما خیلی از چیزا رو نمیدونیم. به خدا که 1000 تا اتفاق افتاد تو زندگی، اصلا پیش خودت فکر کردی مگه میشه از اینجا پول اوکی شد برام، از اینجا چجوری اتفاق برام افتاد. اوکی تو هم این اتفاق رو تجربه کردی، پس اصلا چجوری رسیدن به اون اهدافت مهم نیست. چجوریش خود تو باور داشته باش، خودش اوکیه، تموم. هم فقط باورشو داشته باشی، بقیه چیزا امضا شده، داره در دست اقدام اجرا میشه، تو بهترین حالت بهترین زمان میرسه به دستت. همین. این یه کلیاته از چیزی که شما بتونی تصمیم بگیری توی زندگی کی داره حرف درستو میزنه. خب برو بشید تمام این نمیدونم صحبت‌های موفقیت و نمیدونم خودشناسی رو فکر کن. البته خودشناسی که نه، کسایی که میان در مورد موفقیت حرف میزنن، آره صبح تا شب برو بیل بزن، نمیدونم مگه ما چقدر، خودتون دیدین دیگه، چقدر ما آدم داریم صبح تا شب طرف هست 3 تا شغل رو داره همزمان انجام میده ولی اتفاق خاصی براش نمیفته. خب منم از این طرف نمیگم قراره بشینیم یه گوشه یه اتفاق بیفته با باور. من میگم اول باور، اول ذهنت، اول ارتعاش و انرژیت، بعد حالا تو جامعه بیرون هر کاری که داری میکنی اتفاقا برات رخ میده. مثل جادوه، جادو میکنی، مثل هری پاتر. فکر کن میشه من همیشه به خودم میگم من هری پاترم توی زندگی، به خدا شبیش هم هستم و عینک بزنم ولی من همیشه تو زندگی میگم هری پاترم واقعا. یه چوب جادو. یادم یه موقعی گرجستان بودم، توی شهر باتومی نشسته بودم روی صندلی توی پارکی به نام پارک شیشه می بود اگه اشتباه نکنم، 9 می شیشه می، خیلی جای باحالی بود. حالا حتما اگه رفتین برید. یه پارک دلفین هم داره توی این پارکی که بهتون میگم خیلی خفنه. نشسته بودم یه استوری از یه ساختمونی گذاشتم، نوشته بودم که من یه غول چراغ جادو دارم که هر چی بهش میگم و برام انجام میده، فقط فرقش با غول چراغ جادو اینه که بیشتر از 3 تا آرزو برام انجام میده. به خدا من همیشه همین ذهنیت‌ها رو دارم.
آقا شوخیه، تو که نمیدونی چی شده اومدی اینجا، حالا زندگی و کره زمین چیه، چی شده چی نشده. چرا اینقدر جدی گرفتی، سخت میگیری؟ اصلا اون چیزی که فکر میکنی نیست، منطقی نیست، جون کندنی نیست، باوریه، انرژی الک الکیه، جادوییه، به خدا که جادوییه. به خاطر همین من اسم این مجموعه رو گذاشتم جادوی فکر من، چون واقعا جادوییه. همیشه فکر آقای قوله چراغ جادو داری، هر چی میگی انجام میده. نمیدونم هری پاتری، یه چوب جادو داری، هر کاری میخوای انجام میدی. همیشه اینجور فکرها رو داشته باش، برات هزینه نداره. کلی نشستی اشتباه فکر کردی، آخرش هم هیچی نشد. حالا بیا این طرف قضیه، بیا ببین اینجوری فکر کردن و اینجوری باور داشتن چه اتفاقاتی رو برات رقم میزنه. حالا بیایم اسم قوله چراغ جادو رو آوردم، ربطش بدیم به زندگی، که میخوام یه دیدگاه دیگه‌ای هم بهتون از زندگی بگم که باز بهتون کمک کنه توی درست فکر کردنتون. یه قوله چراغ جادو الان اومده اینجا وایساده، میگه اینو من البته بگم که دارم منشأ صحبتم هم بگم از آقای آخر کار بهتون میگم اسمشو یادم رفت، ولی میدونم که یه سمینار داشتن ایشون به نام سمینار ده نمک. اگه یادم بیاد حتما بهتون میگم. یه شخص بزرگی که سمینارهای انگیزشی برگزار میکنه و یه سمینار معروف دارن به نام سمینار ده نمک. نه عذر میخوام، اونو نگفتن آقا، یه لحظه اصل مطلب رو بگیرین، اشتباه گفتم، منبعم یه بنده خدای دیگه است، ولی اصل صحبت رو بگیرید، اصلا ول کنید منبعو. یه قوله چراغ جادو اومده اینجا وایساده، خب به تو میگه فرمان بردارم سرورم، منتظر تو یه آرزویی بهش بدی. خب حالا باورا رو یادته، 2 تا قسمت داشتیم، باور و قسمت تاریک زندگی و قسمت روشن زندگی. قسمت تاریک وای سخته، نمیدونم دلار گرونه، تورمه، نمیدونم شغل نیست، درآمد و اصلا دیگه کفاف نمیده، هرچی در میاریم اون خرج میشه همون موقع. حالا میام این سمت، داره قوله چراغ جادو به تو میگه فرمان بردارم سرورم، همین چیزی که میگی رو برات جادو کردم که اتفاق بیفته. همه چی سخته، گرونه، نمیرسی، نمیتونی. حالا بریم اون روی روشن زندگی. من نمیدونم چجوری، ولی مطمئنم به این چیزی که میخوام میرسم. من همیشه راحت ترین حالت ممکن پول در میارم، همیشه بهترین پولا رو در میارم، بهترین سفرها رو میرم، بهترین لباس میپوشم، بهترین اتفاقات تو زندگی من میفته. همیشه زندگی معجزه‌ایه، همیشه جادویی زندگیم، اتفاقات خوب داخلش میفته، هر روز زندگی معجزه است. حالا قوله چراغ جادو، فرمان بردارم سرورم، جادو تمام. تو میتونی، راحت پول در میاری، موفقی، خفن ترینی، بهترین لباس ها، بهترین زندگی، بهترین سفر، تمام. آینه بذار جلوت، هر چی میگی رو به خودت پس میده. حالا ببین چی پس میدی به زندگی، چه بازتابی از خودت داری به زندگی. مراقب فکرتون باشین. راز خفن شدن توی زندگی، یه چیزی هم بهتون بگم در مورد زندگی. یه ابر کامپیوتر، یه چیپست ساختن که قدرت پردازش اطلاعات خیلی بالایی داره، نمیدونم میلیون ها میلیاردها کیلوبات بر ثانیه، همچین چیزی. و اگه اشتباه نکنم از مایکروسافت، یه شرکت خیلی معروفه که ساخته شده و این اومده چیکار کرده؟ اومده ثابت کرده علمی که ما توی دنیای هولوگرافی هستیم. اوکی؟ هولوگرافی یعنی مثلا بازیه. چه بازی رو میشناسی تا حالا؟ چه بازی با کامپیوتر انجام دادی؟ GTA بازی کردی، نمیدونم سگا ماریو بازی کردی، مارپله بازی، چه بازی انجام دادی؟ زندگی یک دنیای هولوگرافی و بازیه. من و شما مثلا آواتار توی یه بازی میمونیم. اوکی؟ پس آقا اول کار گفتم ما نمیدونیم از کجا اومدیم، نمیدونیم کجا میخوایم بریم. مثلا این یه بازیه، اگه یه بازیه باشو خفن ترین پلیر رو بازی کنه این بازی، باشو بهترینش، رمز بزن، جادو کن، هر کاری از دستت برمیاد بکن، ولی باشو خفن ترین و بهترین.
خب پس زندگی یه بازیه، اصلا جدیش نگیر. بازی تو میتونی بتره کنی. رمزش هم که بهت گفتم، رمزت بازیته، رمزت میخوام باورته. چه باوری داری، چه فکری داری، همونه به دست میاری. پس عزیز دل من، بدون داری چه جوری فکر میکنی، قدر این لحظه که الان تو مطمئن باش یه شخص انتخاب شده بودی که اومدی حرفا رو از من شنیدی. همه کس نمیاد یه حرفا رو وایسه 25 دقیقه الان دارم رکورد میگیرم وایسه تا آخرینو گوش بده، اصلا همه کس نمیاد اینو باز کنه. ولی تویی که اومدی یه جایی یه فکری داشتی و گفتی که میخوام بزنم بتره کنم، الان راهکارشو فهمیدی و هرچی جلوتر بریم خفن‌ترم به چیزایی که نیاز داری رو میگم که بزنی بتره کنی. زندگی این شکلیه. امیدوارم که تا اینجا تونسته باشم بهت کمک کرده باشم و امیدوارم که بتونی بهترین اتفاقات تو زندگیت رقم بزنی. خیلی دوستتون دارم. اگر 0.1% حس کردی واسه این ویدیو خیلی مفید بوده، اصلا کم مفید بوده، لینکشو واسه دوستات بفرست، اونا هم استفاده کنن. کسایی که عزیزانتن دوست داری اونا هم یه چیزی در مورد زندگی بدونن، بتونن اتفاقات خوب تو زندگیشون رقم بزنن، واسه اونا هم بفرست. دوست داشتی لایک کن، نظرتو واسم بذار. دوست داشتی اصلا توی یوتیوب میتونی سابسکرایب کنی که همیشه منو داشته باشی و از این کارا دیگه. زنگوله چیزی اگه داره بزنید که اگه من رکورد داشتم از اپیزودهای جدید تا آپلود شد بتونید نفر اول ببینیدشون. خیلی دوستتون دارم. مرسی که تا اینجا کنارم بودید. یه صحبتی رو امروز با یکی از دوستانم داشتم که بهش گفتم امروز در مورد چیزایی میخوام صحبت بکنم توی این اپیزود که مناسب خودته و اصلا میشه گفت بزرگترین دلیلی که واسه ساخت این اپیزود داشتم و امروز اومدی بهش اشاره کردی که منم به خاطر خودت اومدم این حرفا رو تکمیل‌تر کردم و این اپیزودو ساختم. خودش میدونه کیه. قبل از این رکورد با هم دیگه صحبت کردیم. دوستتون دارم. مراقب خودتون باشید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. فعلا خدا نگهدار.